اگه فکر میکنی دیگه طعم مرغ رو همه جوره امتحان کردی، امروز یه روش دارم که کاملا متفاوت و فوق‌العاده است. اول از همه یه دونه سینه مرغ رو به صورت مکعبی و یک دست خرد کردم تا همزمان خوب بپزه و ظاهر غذا هم تمیز در بیاد. بعدش ادویه ها که شامل ادویه کاری، فلفل سیاه، پاپریکا و مقداری زردچوبه بود همه رو با هم مخلوط کردم تا یه ترکیب ادویه‌ای خوش عطر و بو داشته باشم. حالا نوبت مزه‌دار کردن مرغه. به تکه های سینه مرغ کمی روغن، نمک، نصف اون ترکیب ادویه که از قبل آماده کرده بودم و آب لیموی تازه اضافه کردم. بعدش با حوصله خوب ماساژش دادم تا طعم‌ها بره توی بافت گوشت. گذاشتم نیم ساعت توی یخچال استراحت کنه تا حسابی طعم بگیره. 3 تا سیب زمینی داشتم که مکعبی ریز خردشون کردم. ریختمشون توی روغن تا یه تفت کوچیک بخورن و کمی نرم بشن. به سیب زمینی ها نمک زدم و یه هم کوچولو دادم تا نمک به خورد سیب زمینی ها بره. همزمان که سیب زمینی ها داشتن تفت می‌خوردن 2 تا پیاز رو خلالی خرد کردم که بریم سراغ مرحله بعد. حالا سیب زمینی ها به اندازه نرم شدن. از روغن جداشون کردم. توی همون روغن پیاز رو تفت دادم تا مقداری نرم بشه. اصلا نیاز به سرخ کردن نیست. در حدی که پیاز نرم بشه کافیه. حالا بقیه ادویه‌ها که مونده بود به پیاز زدم و تفت دادم تا عطرشون حسابی آزاد بشه. یه قاشق رب هم اضافه کردم و تفت دادم تا حسابی خوش رنگ بشه. بعد سیب زمینی هایی که تفت داده بودم به پیاز اضافه کردم و خوب مخلوط کردم. مواد رو ریختم داخل ظرف مخصوص فر و سطحش رو صاف کردم. اگه طعم این ویدیو به دلت نشست با یه لایک و سابسکرایب عطرش رو تو آشپزخونه ما موندگار کن. پیاز حلقه ای رو گذاشتم روش و کمی فلفل دلمه‌ای خام هم ریختم که حسابی موقع پخت به مرغ مزه بده. سینه مرغ مزه‌دار شده رو به سیخ زدم. نیازی نیست که حتما به سیخ بزنید. میتونید همینجوری تکه های مرغ رو بچینید داخل ظرف. سیخ‌ها رو گذاشتم روی سیب زمینی و پیاز سرخ شده. به نظر شما این غذا کباب بود یا خوراک مرغ؟ نظرتو برام کامنت کن. اول کاغذ روغنی گذاشتم روش. بعد فویل کشیدم تا بخار کنه و مرغ حسابی بپزه. نیم ساعت گذاشتم داخل فر با دمای 180 درجه تا مرغ پخته بشه. بعد در آوردم و سیخ‌ها رو چرخوندم و بدون پوشش گذاشتم داخل فر به مدت 10 دقیقه تا سطح مرغ طلایی و خوش رنگ بشه. غذا آماده است. میتونید با نون میل کنید یا کنار یه پلو خوش عطر ایرانی. یه گزینه خیلی عالی برای نهار یا شام خانواده است. اگه غذا دلچسب بود بدونید یه دنیا عشق پشتش بود. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد، دیگاتون پر.